بلند شدم ببینم لوسی پیشم نیست. بله، میبینینش؟ ما یه جن سیار کوچولو تو خونه داریم. ساعت 5 صبح. این ساعت خوابیده بچه ها. ساعت گوشیم 4:41 صبح. سلام آقای لوسی، شما این موقع شب کجا بودی؟ بیا بریم در حیاط رو ببندیمش. خب بودو بریم تو اتاق. نگاه کن. فضول، این موقعی شب برای چی اومدی تو خونه دیدبانی میزنیم؟ من یه وقتایی از کاراش میترسم بچه ها. شاید یه روزی براتون اومدن لوسی به چه دلیل آوردمش تو خونه براتون توضیح بدم. الان لوسی 6 ماهشه. قشنگ من وقتی که 40 روزش بود آوردمش تو خونم. کلاً 1 کیلو بود. الان 5 کیلویه. بریم بخوابیم آقا لوسی. شبتون بخیر.